خب اولین کار پالیگان 1404 که سنگکاریشو کردیم تموم شده. همین الان تازه یعنی سنگ فرز رو گذاشتیم زمین و تموم شد. زیر و جارو پارو کردیم، یعنی همین الان شد دیگه. یه ذره هنوز پاهاشو صورتش یه نمه هنو کار داره، یه ذره باید ظریف کاری بشه صورتش. اینم نمای کلی کار. بعد این ببر که مال پارساله داریم روش کار میکنیم که ترتمیز بشه و بذاریمش برای مشتریه. البته این رنگ نمیشه، این سیلر کیلر میشه فقط، مثل همین میگو که بغل دستشه. اینم دیگه تقریبا تمومه. و یه خبر خوبه دیگه که آقا تیمورم پیدا شد. یه ذره استرسیه ولی بالاخره پیدا شد. انشالله که سال خوبی باشه.